سن سالت از 20-25 می‌گذرد و تو به سن 30 سالگی نزدیک میشی. بسیار دشوار است در شهری ما در نظر همه میتوبی علاقه‌ام، بعد در نگاهی آنها احساس میکنی که آنها به تو دیگه خیلی نگاه کرده ایستادند و فکر میکنن که یا اینکه تو چی بلای داری که به شوهر نمیبری، یا اینکه تو جدا شدگی هستی. وقتی که میفهمانی که نه من هیچ کس ندارم، حالی نه که من میخوام که این خیلی باشه، ها اوسموس داره میخواسته کو برای مثلا از اون طرف فکر نمیکنن که دخترها میخوان که شون مردو امانی خود رو پیدا کنن، سواد آموزن، کار کنن. در تفکر مردمی ما همین چنان شده است که دختر که 18 سالگی شد او رو به شوهر باید سیان. مردم برای چی میخوان که دخترکوی یوش رو به زنی بگیرن؟ برای اینکه وقتی که دختر یوش است مکمل نگشته است میتوانند که به نفع خود تربیت کنن و دخترکی معنی خود رو پیدا کرده نتوانند. فکری مرد را خود درست باشد خود نادرست باشد آن را دستگیری نماید. برای چی بعد از 29 سالگی بعد از 30 سالگی دختران نمیخوان که به شوهر براین؟ در این سن و سال آدم میخواهد که با آدم مسئولیتناک اویله بنیاد کند که تو آواز خود رو اینترس های خودت رو پیشنهاد میکنی که من برای مثلا من به این خیلی معقول نیست، من میخوام که خیلی زندگی داشته باشم، من میخوام که کار و فعالیت خود رو دوام دهم. علاقه این مرد رو به هراس میارد. مردم میترسن از زنی که چه گم دانش زیاد دارد، دانشش کامل است و یا میترسن که وای از آنها در زندگی بالاتر میشود. ارزش‌ها هستند و عموما طلباتی که هستند مردها اون ارزش‌ها رو نمیخوان حرمت و احترام کنند و وقتی که آدم کلان می شود هم زن و هم مرد فکر می کنند که با ساختن اویله یک پخته می رسد. چکور با این سوال می بیاید عموما با این مسئله که با کی اویله بنیاد کند، عموما اویله چه نگاه داشت. وقتی که دختر کلان است یعنی او برای خودش یک ارزش‌هایی رو دارد که می خواهد اون مرد با اون ارزش‌ها ارزنده باشد. در این سن و سال آدم میخواد که با آدم اویله‌دار شود که علاقه او آدم در زندگی استواری خود رو پیدا کردگی باشد. کی رو انتظار هستم؟ من انتظار هستم که آدمی که خوندگی باشد، تفکری بلند داشته باشد، زن رو حرمت کند، عموما فکری ما رو حرمت کند، آدمی رو بفهمم که بین ما همدیگر فهمی باشد در زندگی و ما پهلو به پهلو ایستاده به پیش رویم، رشد کنیم، یک اویله به قوت بنیاد کنیم. برای اینکه مقصد ما باید رشد دادن خود، رشد دادن حیات خود باشد، یعنی به زندگی بهتر و بهتر میل کردن می باشد.